ظاهر حفظی. وقتی صحبت از پرواز خلبانان با یک جنگنده ناشناخته ایرانی به میان می آید، ذهن اغلب مخاطبان به دنبال تصویر، نام یا مشخصات فنی می گردد. اما در منطق دانستنی نظامی همین نبود اطلاعات خود یک داده است، داده‌ای که اگر درست تحلیل شود تصویر بزرگتری از آنچه در حال وقوع است به ما می دهد. نخست باید از یک نقطه شروع کرد که پرواز آزمایشی لزوماً به معنای ورود یک جنگنده به خدمت رسمی نیست. بسیاری از پروژه های هوایی جهان سالها پرواز می کنند بی آنکه معرفی شوند. دلیلش ساده است. پرواز بخشی از فرایند طراحی است، نه پایان آن. وقتی خلبان وارد کابین یک پرنده ناشناخته می شود، در واقع نقش او فراتر از یک کاربر است. او بخشی از تیم توسعه محسوب می شود. در چنین پروازهایی آنچه اهمیت دارد نه سرعت نهایی و نه سقف پرواز، بلکه رفتار هواپیما در شرایط خاکستری است، جایی میان اعداد ایدئال و واقعیت میدان. خلبان، واکنش بدنه، پاسخ سامانه ها، بار کاری ذهنی و میزان اعتماد پذیری پرنده را می سنجد. این داده ها بسیار ارزشمندتر از هر بروشور تبلیغاتی هستند. اگر این موضوع را در بستر ایران بررسی کنیم، اهمیت آن دو چندان می شود. ایران برخلاف برخی کشورها نیاز فوری به یک جنگنده نمایشی برای بازدارندگی رسانه‌ای ندارد. بازدارندگی ایران ترکیبی است از پدافند، موشک، پهپاد و جنگ الکترونیک. در چنین ساختاری جنگنده ناشناخته اگر وجود داشته باشد احتمالاً قرار نیست نقش اصلی را بازی کند، بلکه قرار است شکاف‌ها را پر کند. اینجاست که فلسفه ناشناختگی معنا پیدا می کند. جنگنده‌ای که قرار است در مأموریت‌های خاص استفاده شود لزومی ندارد پیشاپیش معرفی شود. حتی دانستن شکل دقیق آن توسط طرف مقابل می تواند بخشی از مزیت را از بین ببرد. بنابراین سکوت خبری الزاماً نشانه ضعف نیست، می تواند نشانه انتخاب آگاهانه باشد. پرواز خلبانان با چنین پرنده‌ای فشار روانی متفاوتی ایجاد می کند. خلبان برخلاف پرواز با جنگنده های شناخته شده نمی تواند به تجربه های عمومی یا دستورالعمل های تثبیت شده تکیه کند. او باید همزمان پرواز کند و تحلیل انجام دهد. این نوع پروازها خلبان را از یک اجرا کننده صرف به یک تصمیم گیر فعال تبدیل می کند. از منظر فنی جنگنده ناشناخته معمولاً جای میان نسل‌ها قرار می‌گیرد. نه آنقدر قدیمی که صرفاً تکرار باشد و نه آنقدر پیشرفته که وابسته به فناوری‌های غیرقابل دسترس شود. این انتخاب به ویژه برای ایران منطقی است. طراحی بومی بیش از آن که دنبال جهش‌های نمایشی باشد، به دنبال پایداری و قابلیت تولید است. در پروازهای اولیه تمرکز روی نبرد هوایی کلاسیک نیست. مانورها محدود و حساب شده اند. هدف شناخت رفتار هواپیما در لبه هاست، در زاویه حمله بالا، در سرعت‌های پایین و در تغییرات ناگهانی بار. اینها همان نقاطی هستند که در نبرد واقعی بیشترین تلفات را رقم می‌زنند. یکی از نکات مهم در چنین پروژه‌هایی تعامل انسان و ماشین است. اگر جنگنده ناشناخته ایرانی واقعاً در حال پرواز باشد، احتمالاً روی کاهش بار کاری خلبان تمرکز شده است. نه با پیچیده کردن سامانه ها بلکه با ساده سازی تصمیم. این رویکرد در نبردهای مدرن حیاتی است، جایی که زمان واکنش مهمتر از مانور نمایشی است. باید توجه داشت که همه جنگنده ها قرار نیست برتری هوایی ایجاد کنند. برخی برای بقا طراحی می شوند. برای عبور از میدانهای پدافندی
برای حمل محدود اما دقیق و برای بازگشت سالم. اگر چنین فلسفه‌ای پشت یک جنگنده ناشناخته باشد، طبیعی است که معرفی آن به تعویق بیفتد. از نظر راهبردی، پرواز این جنگنده ها پیام داخلی هم دارد، پیام به بدنه نیروی هوایی که مسیر نوسازی هرچند آرام اما متوقف نشده است. این پیام برای حفظ انگیزه، آموزش و انتقال تجربه اهمیت بالایی دارد، حتی اگر به گوش رسانه ها نرسد. در نهایت باید پذیرفت که دانستنی نظامی همیشه با پاسخهای قطعی همراه نیست. گاهی تحلیل درست یعنی دانستن اینکه چرا هنوز چیزی گفته نمی شود. پرواز خلبان با جنگنده ناشناخته ایرانی اگر واقعیت داشته باشد، بیش از آن که یک خبر باشد، یک فرایند است. فرایندی که در سکوت جلو می رود، اصلاح می شود و شاید فقط زمانی دیده شود که دیگر ناشناخته نباشد. و شاید مهمترین نکته همین باشد. در دنیای امروزه آنچه دیرتر معرفی می شود لزوماً عقب‌تر نیست، گاهی فقط صبورتر است. برای درک عمیق‌تر این پروازها باید به چرخه بلوغ یک پروژه هوایی توجه کرد. هر جنگنده پیش از آن که به محصول نهایی تبدیل شود، از چند لایه آزمون عبور می کند: آزمون سازه، آزمون سامانه و آزمون انسان. پرواز خلبانان با جنگنده ناشناخته دقیقاً در لایه سوم معنا پیدا می کند، جایی که سوال اصلی دیگر این نیست که هواپیما می تواند پرواز کند یا نه، بلکه این است که آیا می تواند در ذهن خلبان قابل اعتماد باشد. اعتماد چیزی نیست که با عدد و نمودار ساخته شود، در هوا ساخته می شود. در این پروازها خلبانان معمولاً به دنبال کشف نقاط ضعفند، نه نمایش نقاط قوت. رفتار هواپیما در گذاره‌ها از سرعت بالا به پایین، از اوج به شیرجه، از مانور نرم به مانور تند اهمیت ویژه‌ای دارد. بسیاری از سوانح هوایی نه در اوج توان بلکه در همین گذاره‌ها رخ می‌دهد. بنابراین اگر پروژه‌ای در این مرحله است، طبیعی است که اطلاعاتش بیرون نیاید، چون هنوز در حال اصلاح است. از منظر عملیاتی باید پرسید این جنگنده ناشناخته قرار از کجا بنشیند. پاسخ میان شبکه هاست، نه جایگزین کامل جنگنده های موجود و نه رقیب مستقیم پرنده های نسل پنجم جهانی، بلکه یک گره شبکه‌ای، پرنده‌ای که بتواند داده بگیرد، داده بدهد و در لحظه مناسب نقش خود را ایفا کند. چنین نقشی بیش از سرعت و مانور به هماهنگی نیاز دارد. همینجا نقش خلبان پررنگتر می شود. خلبان این پروژه صرفاً کاربر سامانه نیست، واسطه ای است میان مهندسی و میدان. او گزارش می دهد که کدام هشدار دیرتر می آید، کدام نمایشگر شلوغ است و کجا تصمیم سخت می شود. این بازخوردها مستقیما به بازطراحی منجر می شود. به همین دلیل است که پروازهای اولیه اغلب با تعداد محدودی خلبان انجام می شود. خلبانانی که توان تحلیل دارند، نه فقط مهارت پرواز. در سطح راهبردی، ناشناخته ماندن هزینه محاسبه طرف مقابل را بالا می برد. دشمن وقتی نداند با چه سامانه ای روبروست، مجبور است بدبینانه برنامه ریزی کند، یعنی منابع بیشتری اختصاص دهد. این دقیقاً همان جایی است که حتی یک ناوگان کوچک هم می تواند اثرگذار باشد. بازدارندگی همیشه به عدد وابسته نیست، گاهی به ابهام وابسته است. نکته دیگری که کمتر دیده می شود پیوند این پروازها با آموزش است. هر پرواز آزمایشی محتوای آموزشی تولید می کند برای نسل بعدی خلبانان. دکترین پرواز آرام آرام به روز رسانی می شوند. این تغییرات شاید در کوتاه مدت دیده نشود، اما در میان مدت کیفیت نیروی انسانی را بالا می برد. و در نهایت همین کیفیت است که از هر پلتفرمی بیشترین خروجی را میگیرد. اگر بخواهیم جمع‌بندی تحلیلی داشته باشیم، باید گفت پرواز خلبانان با جنگنده ناشناخته ایرانی در صورت وقوع
نه یک خبر بلکه یک نشانه است، نشانه ای از حرکت آهسته اما هدفمند، از ترجیح فرایند بر نمایش و از درکی که می‌داند در نبرد مدرن آنچه دیرتر دیده می شود لزوما دیرتر اثر نمی‌گذارد. در دانستنی نظامی همیشه باید میان دانستن و دیدن فرق گذاشت. دیدن آن چیزی است که رسانه می‌خواهد، دانستن آن چیزی است که میدان تحمیل می‌کند و این پروازها اگرچه دیده نمی‌شوند اما برای آنها که باید بدانند معنا دارد. اگر به هر نوع ویدیوهای دانستنی نظامی علاقه‌مند هستید توی کامنت ها بنویسید تا براتون منتشر کنیم. با تشکر از همراهی شما.